بسم الله الرحمن الرحیم. امارات اسلامی افغانستان، وزارت تحصیلات عالی، مؤسسه تحصیلات عالی آسیا، دیپارتمنت فرانسه انجینری. موضوع پروژه ما تقطیر جزء به جزء با استاد محترم استاد محمد سیرت و تقطیر و تهیه کننده جناب جاوید شهیدزاده. مقدمه برای جداسازی یک معلول روش‌های مختلفی وجود دارد که هر کدوم که مهمترین از این روش‌ها تقطیر جزء به جزء باشه که تقطیر جزء به جزء فرایند که اساس کاری و برخلاف نقطه جوش یا اجزای تشکیل دهنده معلول میباشد که در این پروژه رو می‌خواهیم در مورد تقطیر جزء به جزء کم معلومات ارائه کنیم. تقطیر برای تسکیه و جداسازی اجزای سازنده یک معلول به کار گرفته میشه که روش‌های متنوع دارد که میتوان تقطیر را یک از مهمترین آنها دانست. تقطیر یک فرآیند خالص‌سازی ترکیبات است که اساس کار آن برخلاف نقطه جوش اجزای تشکیل دهنده میباشد. انواع روش‌های تقطیر روش‌های مختلف دارد که استفاده هر کدام از اونها بستگی به نقطه جوش اون معلول دارد. مثلا تقطیر ساده، تقطیر با بخار، تقطیر در خلا، تقطیر واکنشی، تقطیر تخریبی، تقطیر ناگرانی یا تقطیر جزء به جزء. تقطیر جزء به جزء. در این پروژه که ما می‌خوایم درباره تقطیر جزء به جزء صحبت کنیم. تقطیر جزء به جزء روشی که برای جداسازی بخش‌های سازنده یک معلول یا شکستن یک ترکیب کیمیایی از راه ارائه دادن و بالا بردن به دمای یک معلول با کار گرفته میشه. این روش برای حالتهای اجزای تشکیل دهنده دارای اختلاف نقطه جوش کمتر از 25 درجه سانتیگراد باشد. یعنی ما یک معلولی که بین دو اجزای 25 درجه سانتیگراد یا کمتر از او باشه از تقطیر جزء به جزء برای جداسازی از اونها استفاده می‌کنه. و یه هم ویدیویی از تقطیر جزء به جزء که جدا کردن اجزای نفت خام در پالایشگاه نشون میده. که مواد اول از استخراج میشه، بعد به پالایشگاه میاد، در پالایشگاه به زور حرارت داده میشه و اون چند جزء تجزیه میشه یا خالص‌سازی میشه که در پالایشگاه شما تشریح کنید. این همون کوره تقطیر جزء به جزء که وقت مواد داخل میشه و حرارت داده میشه و بر سلسله به یک معلول دیگه تجزیه میشه. مثلا در اول که غیر بالاترین دما داره که به شکل چاقتی یا میگیم مایع و گاز در سطح اول قرار میگیره و درجه حرارت کمترین درجه حرارت داره و سلسله بنزین و دیگه پروتون و نفت جیت و سلسله هر کدومی به ضرب درجه حرارت و جدا باشن. یعنی از یک مواد اول در نفت خام که هست اول یک مواد وقتی بکنی کوره میشه به زور حرارت داده میشه، باز به ترتیب نظر به درجه حرارت و اینا خالص‌سازی میشه و جدا میشه دیگه. استادی هم صورت میگیره نه؟ In this video, you will learn how fractional distillation separates crude oil into useful fractions. Crude oil is the term used to describe unprocessed oil. That is oil that has been taken directly out of the ground, either on land or under the sea. It's an exceptionally valuable resource.
It provides us with a great number of hydrocarbons, some of which are useful as fuels, and others are used in the manufacture of many different chemicals and even plastics. However, in the raw form as crude oil, it can be a viscous, dark-coloured tar-like consistency, and the different fractions of hydrocarbons must be separated by fractional distillation for them to be useful. Before we understand how fractional distillation works, we should be clear that crude oil is a mixture of hydrocarbons with different chain lengths, some being short molecules and some being very long. Intermolecular forces act between molecules, and the longer the molecule, the greater the intermolecular force. As you can see here, the small molecules have weaker intermolecular forces, and so will require less energy to break them apart and turn them into a gas. They have a lower boiling point. The longer molecules have greater intermolecular forces. More energy is required, a higher temperature will be needed to evaporate these molecules. They have a higher boiling point. Now we understand how chain length is related to the boiling point of a molecule. Let us look at how this method works. As you can see, crude oil is heated up to a high temperature outside of the fractionating column. The hot crude oil, now mostly in vapour form, is pumped into the column. The column has a heat gradient and is very hot at the bottom, going cooler as we move up to the top. Even at the very bottom of the column, where the temperature is still high, some long chain molecules with high boiling points begin to condense back into a liquid. These are collected at the bottom of the column. The rest of the molecules start to rise up the column, making their way through bubble caps in each tray. The bubble caps slow down the rate of the rising vapour, and eventually the vapours get too cool, condense, and are collected as liquids in the trays. Small molecules have low boiling points, and so condense much higher in the column, where the temperature is cooler still. As you can see, hydrocarbons with similar boiling points are collected in the same tray, and this is why they are known as fractions. They are mixtures of hydrocarbons with similar boiling points. Each fraction has some important uses. Some examples of fractions are petrol, useful as a fuel for cars; naphtha, used in the manufacture of chemicals; kerosene as aircraft fuel; diesel oil, used as fuels for vans, cars and lorries; and bitumen, a mixture of large chain hydrocarbons used to lay roads. Now, at the end of this video, you should understand that crude oil is a mixture of important hydrocarbons, and that fractional distillation is the method used to separate crude oil into useful fractions with similar boiling point. You should understand that small chain molecules are collected at the top of the column since they have lower boiling points, and larger chain molecules are collected further down the column as these have higher boiling points. دستگاه تقطیر جزء به جزء چی کار داره؟ کاربرد دستگاه تقطیر جزء به جزء. دستگاه تقطیر جزء به جزء برای جداسازی آب شیرین از آب شور، جداسازی نفت، برای تقطیر در پالایشگاه کیمیایی استفاده میشه. تولید آب خالص در آزمایشگاه‌ها برای شستشوی و استریلیزاسیون، یعنی آب‌های استریلی که از صنایع غذایی استفاده میشه. صنایع داروسازی، صنایع شیمیایی برای تولید الکل، کافئین، گازوئیل و کلافیدی محصولات استفاده میشه. دستگاه تقطیر جزء به جزء از چه اجزایی تشکیل شده؟ اون دستگاه تقطیر جزء به جزء که موج تقطیر هم گفته میشه از 16 جزء تشکیل شده. منبع گرمای ظروفی معلول در پوش دماسنج و اندازه‌گیری کمدارسور ظرف تقطیر کنترلگر دماغ همزن مخزن آب. تفاوت تقطیر ساده و تقطیر جزء به جزء. تقطیر ساده که هست برای جرش‌ها استفاده میشه که درجه تفاوت بین درجه حرارت معلول دو معلول بالاتر از 70 درجه باشه. تقطیر ساده ارزان‌تر هم تمام میشه، اما تقطیر جزء به جزء گران‌تر تمام میشه. تقطیر روشی برای جداسازی یک معلول که
درجه حرارت اینو کم باشه، تفاوت بین درجه حرارت اینو. مزایای تقطیر جزء به جزء اجزای آن آسان است. از بزرگترین مزایای تقطیر جزء به جزء اینه که کار به زور آسان است. اصولا نمیتونیم یک مدل رو چند جزء تقسیم کنیم. بسیار کارآمد داره، از اون در دنیا بسیار استفاده میشه. دیگه به تولید سوخت مورد نیاز کمک میکنه. از تقطیر جزء برای تصفیه نفت خام و دیزل، پترول، مثلا گاز، مبلین یا غیر اینا استفاده میشه. مایل تقطیر جزء به جزء ممکنه گران باشه. در سطح صنعتی ساخت تقطیر جزء به جزء گران تمام میشه، چون همون ساختار یا دیگه اون ماشین‌آلات یا گران وقتی بخواهیم میسازیم اون هزینه انباشت تمام میشه. اما این تقطیر جزء به جزء که آزمایشگاهی در آزمایشگاه استفاده میکنن برای جداسازی آب شیرین یا از آب شیر اینا در آزمایشگاه استفاده میشه. اینو ارزانه با خطرات عملیاتی هم هست، چون تقطیر جزء به جزء بگو در حرارت استفاده تقطیر حرارت استفاده میشه و ممکن داره که انفجار کنه یا همین کارگران خطر انفجار وجود داره. میتونه باعث آلودگی محیط زیست شد. در تقطیر جزء به جزء در همچنان باعث آلودگی هوا میشه. برای تصفیه نفت خام مثلا مواد مضر شیمیایی پخش میشه از و همچنین رودخانه‌ها و دریاها هم آلوده میکنن. کاربرد تقطیر جزء به جزء در صنعت. نمونه متداول تقطیر جزء به جزء در صنایع جداسازی مختلف نفت خام. نفت خام به طور معمول حاوی مانند مواد مانند موم، پارافین، بنزین، گازوئیل، نفت خلیجی، نفت سفید و غیره میباشه که فرآیند جداسازی از اون و تقطیر جزء به جزء می‌دهه فرآیند جداسازی. هم چند تا تصویر از پالایشگاه نفت خام. به نام هستی بخش. درود بر شما مهندسان عزیز، دوستداران مسیر مهندسی. در این فیلم آموزشی به معرفی کلیات فرایند پالایشگاه نفت می‌پردازیم. پالایشگاه به مجموعی از واحدهای فرایند شیمیایی گفته میشه و یعانات گازی و یا گاز صنایع پالایشگاهیه. مؤسسه نفت سنگین و مازوت استحصال میشن. بریم سراغ واحد کراکینگ. با توجه به اینکه محصولات سبکتر نفتی ارزش مثلا بنزین با اکتان بالاتر دست می‌یابند. جداسازی اجزای نفت خام با تقطیر جزء به جزء. تقطیر جزء به جزء نام نفت خام در پالایشگاه وقتی که جدا میشه به اندازه دمای نقطه جوش به 3 دسته تقسیم میشه. یک تقطیر سبک. تقطیر سبک که از دمای زود بین 70 تا 200 درجه سانتیگراد میباشه. این شامل بنزین و نفت سفید و سوختگی و پارافین اینایه. تقطیر متوسط این شامل نقطه جوش حدود 200 تا 350 درجه سانتیگراد میباشه. محصولاتی که در این درجه تقطیر میشه شامل سوخت و دیزل گازوئیل. تقطیر سنگین شامل محصولات با بهترین لوسان‌دارای درجه جوشی بالاتر از 350 درجه سانتیگراد که این جزها میتونن شامل که این جزها نیمه مایع یا جامده. این مانند و نتیجه گیری ما داریم بویجه درباره انواع تقطیر جزء به جزء مزایا و موارد و کاربرد آشنایی پیدا کنیم. و در آخر از توجه شما سپاسگزارم. اگر کدام سوالی پیشنهاد انتقاد دارید و همچنین ما در حقیقت هم یک پروژه تقطیر داریم، پروژه تیپور که به اثر جنبه‌های داخلی و مشکلات متوقف شده و اگر این پروژه فعال شد ما میتونیم مزید در رشد اقتصاد افغانستان مفید واقع استفاده کنیم.
خب تشکر از توجه شما. اینا تشویق کنید.